شاهمون، حالت خوبه؟ رسیدی؟ آره همین الان رسیدم. خدا رو شکر. با هم در تماس باش. باشه، شب بخیر. یه لحظه، هوای اونجا چطوره؟ آزرا خوبه، یکم گرمه. من خیلی خستم. یه دوش بگیرم، تو بخواب. شب بخیر. خوب بخوابی. باشه، دوستت دارم. خدافظ. هنوز نخوابیده؟ مگه قبلا نمیخوابید؟ میدونی حکمت خدا هم خیلی عجیبه ها. گاهی یه عالم شادیه، اما گاهی یه خوردم حس نمیشه. باشه دیگه، غذا درست کردم، حاضر میکنم. لباستو عوض کن.